سلام عرض ادب. یه دونه هواوی پی اسمارت داریم ما. این حدود 400 میلی آمپر درکشی داره. بعد موردی که داره روشن نمیشه. تشخیص دادیم که ایراد از سی پی یوه و اینکه تغذیهش ایراد نداره. حالا میریم برای ریبال سی پی یوش که این که حالا اول سی پی یوش ریبال کنیم جواب میگیریم یا نه. میریم برای ریبالش. همونطور که میبینید آیسی رو ما برداشتیم و اینکه حالا میریم زیر میکروسکوپ یاد برقرار داشته باشه. آیا همه الحمدلله اوکی هست و هیچ پایی از سی پی یو به مشکل و نخورده. همه پایی ها مرتب در آمده و بدون کیچه میریم برای تمیز کردنش. خب همکار محترم، همونطور که میبینید که ما پروسه تمیز کردن انجام دیدیم. حالا میریم برای شابلون زدن آیسی سی پی یو که قرار بود شابلونش بزنیم. شابلون میزنیم که دوستان ببینم. شابلونش
همونطور که دوستان میبینن قشنگ مرتب این پروسه رو ما شابلون زدیم و قطعات آماده نصبه. حالا میریم برای نصب آیسی. برای نصب آیسی و اینکه آیسی رو جا بزنیم و شروع کنیم. دوستان عزیز، همونطور که دیدید سی پی یو رو نصب کردیم و روی کار گذاشتیم. حالا میریم برای تست که دستگاه ببینیم نقشه اوکی هست یا خیر. یه تست میزنیم که ببینیم ریبال سی پی یو این دستگاه موفقیت آمیز بوده. حالا چون که دو مرتبه کاری نشه، من دوربینای دستگاه رو نصب میکنم که دیگه مجدد نخواد که دستگاه رو باز کنیم. برای نصب دوربینا یه برچسب حالا به عنوان کار من که گارانتی داشته باشه روی دستگاه میزنیم که بعد از اینکه حالا مشتری برد گارانتی داشته باشه پروژه. و خب حالا میریم برای تست دستگاه ببینیم نتیجه چیه بوده. موفق این فکر کنم باطری دستگاه خالیه. نه اوکی. ببینید دوستان عزیز، پروژه ریبال سی پی یو گوشی پی اسمارت با موفقیت انجام شد و اینکه گوشی دد و خاموش و اوکی کردیم. تا آموزشی دیگر، خدا نگهدار.